بله. بینندگان عزیز، یکی از مهمترین اختلافاتی که بین اهل تسنن و شیعیان هست بحث صحابه است، شکی نیست. یعنی همچنان که یکی دیگر از مسائل مهم و مسائل مورد اختلاف بحث خلافته، اگر نگیم صحابه در مرحله اول قرار دارن، قطعا در مرحله دوم خواهند بود. بینندگان عزیز، خوب میدانید عرض کنم که حزب ابوبکر و عمر و بنی امیه برای این که اهل بیت پیغمبر اکرم را به انزوا بکشند، برای این که مردم پیروی از اهل بیت پیغمبر اکرم نکنند، اینها آمدن یک طرح را بیان کردند. دیدن اگر بخوان برای صحابه فضائل دروغی جعل کنند که به گرد اینها نمیرسند، چون مردم دارن میبینند، گرچه کارم کردن فضائل دروغی رو هم جعل کردن، اما دیدن که نه، باز هم هر چی فضائل دروغی برای برخی از صحابه دارن جعل میکنند، نور اهل بیت پیغمبر اکرم بسیار بیشتره. گفتن ما بیم یک کاری بکنیم، اهل بیت را خداوند متعال طبق آیه قرآن مقدس جلوه داد و مردم را ارجاع داد به اهل بیت، ما هم میام یک مقدس دیگه درست میکنیم به نام صحابه. لذا اومدن صحابه را مقابل اهل بیت قرار دادن، یه فضائل بی خود، یه اعتقادات بی خود. اهل تسنن چه معتقدن؟ من هر دو مکتب رو میگم، بینندگان خودتون قضاوت کنید، اصلا من نتیجه نمیگیرم. ببینید عقل کدوم رو میپذیره؟ اهل تسنن معتقدن همه صحابه پیغمبر عادلن، از همه میتونید پیروی کنید. ابن حجر عسقلانی یکی از بزرگان سنی است که من معتقدم یکی از اون پنج نفری است که اگر از سنی ها بگیرن، سنی ها دیگه هیچ کار نمیتونن بکنن. بر سر سفره ابن حجر عسقلانی اینا بزرگ شدن، عالم بزرگی است. در کتاب هدی الساری که مقدمه عرض کنم که کتاب فتح الباریش هست در شهر صحیح بخاری، ایشون داره میاد میگه خیلی خوب، ما معتقدیم همه اصحاب پیغمبر عادلن. بعد میاد تعریف میکنه حالا کی صحابی است. خیلی عجیبه واقعا. ایشون میگه هر کسی که پیغمبر را دیده باشد ولو از راه دور، چند فرسخی پیغمبر از در مسجد اومدن بیرون، اون شخص دیده، ولو همون یک بارم دیده، دیگه هم بعد با حضرت ملاقات نکرده، این صحابی است. یا نه، بچه نوزاد بوده تو بغل پدرش، تو بغل مادرش، پیغمبر او را دیده. اگه این تو باشه که ابو جهل و ابو لهب هم صحابی هم دیگه. دیگه حالا من همین رو سوال میکنم. یعنی با این گسترش همه رو صحابی میدونن، با این وضعیت او وقت میگن همه اینها عادلند. به ایه ما قتدیتم اهتدیتم، یه حدیث دروغی هم به پیغمبر نسبت میدن که پیغمبر هم فرمودن مثلا اصحابی که نجوم به ایه مقتدیتم اهتدیتم، به دروغ نسبت به پیغمبر میدن که پیغمبر فرمودن اصحاب من با همین گستردهی که عرض کردم این ستاره ها میمونن. به هر کدام از اینها که شما متمسک بشید، از هر کدام از اینها که پیروی کنید هدایت شدید. وقت من سوالم اینجاست، یکی از کاری هم که اینها متاسفانه دقت دارن، میگن آقا به عمل صحابی کار نداشته باش، هر کار کرده چشمتو ببند، اگر اشتباه هم کرده به تو ربطی نداره، خوب بوده به تو ربطی نداره، بد بوده به تو ربطی نداره، اینها مقدسن، حرف نزن. این مکتب تسنن اتفاقا یکی از علتهایی که شیعه رو در جهان میکشند متاسفانه به این بهانه است که شماها دشمن صحابه اید. بینی و بین الله، به آقا سید الشهدا قسم، شیعه دشمن صحابه نیست، شما صحابه پرستید. این چه معنا داره؟ آدم شلغم هم که میخواد از بازار بخره انتخاب بکنه. شما شکی نیست دو تا مغازه رو دقت کنید، یه مغازه میگه آقا میوه دستچین، اون شلوغ تره، یا اون مغازه که میگه آقا جان همینجوری از یک کنار، اصلا عقل قبول نمیکنه. اگر چنین باشد نصف آیات قرآن رو باید بذاریم کنار. پس مکتب تسنن میگه همه صحابه عادلن، از همه میتونی پیروی کنی، از همه میتونی دین بگیری. اما شیعیان اهل بیت چی میگن؟ دشمن صحابه هم؟ حاشا و کلا. شیعیان میگن آقا صحابه دو گروه هن. یک، بعضی از صحابه بودن واقعا پیروی از پیغمبر میکردن، نفاق نداشتن، زحمتها برای پیغمبر کشیدن، شجاعتها داشتن تو جنگها، که شیعه معتقد است اگر اینها دور برای پیغمبر نبودن اصلا اسلام گسترش پیدا نمیکرد، اسلامی نمیموند، نمیموند. بالاخره پیغمبر با همین صحابه اسلام رو من و شما رسوندن. اما صحابه ای که یک، در زمان پیغمبر اکرم با پیغمبر مقابله نکردن، لجوازی با پیغمبر نکردن، بعد از پیغمبر هم با همین وضعیت از دنیا. شیعیان میگن آقا صحابه ای که مطیع پیغمبر بودن ما رو سرمون میگذاریم، اما صحابه ای که مخالفت با پیغمبر داشتن و منافق بودن، در دین خدا بدعت گذاشتن، ما اینها رو قابل احترام نمیدونیم.